بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، در برنامه گذشته ما به یک موضوع اشاره نمودیم که خداوند جهان با تمام خردی و بزرگیش، با تمام شگفتی هایش به خاطر انسان آفریده هست. انسان مخلوق مکرم خداوند هست که خداوند این عظمت بر انسان داده است تا این جهان را آباد بسازد و در این جهان زندگی بکنند و خالق جهان را بشناسند و در نتیجه به بهشت برین خداوند برسند. دوستان عزیز، موضوعی که امروز خدمت شما عرض میکنیم موضوع خیلی مهمی هست، چون که برنامه ما عنوانش از شگفتی های آفرینش. ما مسائل که به جهان ارتباط میگیرد، به دین ما ارتباط میگیرد، او را خدمت شما عرض میکنیم. تمام مسائلی که در جهان هست یا به زندگی ما انسان ها تعلق میگیرد، او بدون شک رابطه تنگاتنگ به دین ما دارند. اینطور نیست که دین چیزی است و زندگی چیز دیگری است. هر دو با هم بستگی بسیار قوی دارند. موضوعی که امروز خدمت شما عرض میکنیم دوستا، سفر عروجی. سفر عروجی، چون که دوستا امروز ما میبینیم و در طول تاریخ این مبارزه وجود داشته که دشمنان اسلام با تمام ابزارهایشان کوشش کردند که در اسلام شکها و شبهات را وارد بسازند. در پخش و نشر اشاعات، در پخش و نشر شک و تردید در مسائل دین و عقیده ما اونها کوشیدند تا مسلمانان را از دینشان دور کنند، در حالی که بر ما مسلمان است که در رابطه به دین خود باید معلومات بیشتری داشته باشیم، عقیده خود را قوی بسازیم، مسئله ایمانیات خود را در او رابطه باید توجه خاصی داشته باشیم، چرا که مسئله دین هست. مسئله از این است که هر کسی که بخواد آن چیز را انجام بدهد انجام نخیر. در مسائل دین استوار بودن، پایدار بودن خیلی ارزش داره، خیلی مهم است. چرا؟ به خاطر از اینکه اگر خدا نخواسته اندکترین شک و شبهه در رابطه به دین ایجاد شد، او خطر است به چی ما؟ به مسائل دین ما، که شاید ما را از دین خارج بسازد. اندکترین شک و شبهه در دین. لذا دوستان عزیز، ما مسائل را که خداوند متعال او را در قرآن برای ما بیان نموده است یا در حدیث آمده است، او را خدمت شما یکایک بیان بکنیم. موضوع سفر عروجی چی است دوستا؟ سفر عروجی، در برنامه های گذشته بعضی مسائل ما اشاره کردیم. معجزه های پیغمبرها، تعامل اقوام پیغمبرها با پیغمبرانشان چگونه بود، هدف از معجزه ها چی بود، شرایط معجزه ها چی بود، چرا خداوند متعال معجزه ها را برای پیغمبرها داده هست. این مسائل خدمت شما به شکل تفصیلی بیان کردیم. امروز همین مسئله را تعقیب میکنیم که آیا معجزه یک چیز معقول هست یا خارج از عقل ما هست؟ آیا عقل ما معجزه را میپذیرد یا نمیپذیرد؟ این مسائل خدمت شما عرض کردیم و امروز هم تکمیل میکنیم. امروز در رابطه با سفر عروجی صحبت میکنیم. هدف ما از سفر عروجی چی است دوستان؟ پیغمبر علیه السلام در دوران مکی 13 سال قوم خود را دعوت نمود. در 40 سالگی پیغمبر شد. در 53 سالگی از مکه به مدینه هجرت نمود. پس رسول صلی الله علیه وسلم در دوران دعوتش در مکه مکرمه با دهها و صدها رنج و تکلیف روبرو شد.
معارضه قومش بود. شب و روز همراهشان چی میکرد؟ رسول علیه السلام و صحابه را اذیت می نمودن قومشان تا اونها را از دینشان چی بکنن؟ باز دارن. یعنی تعامل قریش با پیامبر صلی الله علیه و چگونه بود؟ این وضعیت به شکلی بود که اونها از رسول صلی الله علیه وسلم به خاطر اثبات رسالت چیزهای خیلی عجیب و غریب و چیزهای غیر معقول از میخواستند. ولی در پهلوی از که اونها از رسول صلی الله علیه وسلم به خاطر اثبات رسالتش، به خاطر حقانیت قرآن معجزه های میخواستن، خداوند متعال بعضی معجزه ها را برای پیامبرش داد، برای پیامبر صلی الله علیه وسلم. یکی از این معجزه ها واقعه اسراء و معراج بود. اسراء و معراج یعنی این دو سفر بود که هر دوش در یک بخش از شب صورت گرفت. این معجزه ساله، این معجزه هست. این رو میخوایم که از دیدگاه عقلی، از دیدگاه عقل و منطق این رو خدمت شما عرض بکنیم. اسراء معراج این دو سفر بود که یکیش سفر زمینی است، دومیش سفر آسمانی است یا سفر عروجی هست. اسراء که اسی سفر زمینی از مکه به شام صورت گرفت که در مکه خانه خدا هست و در شام بیت المقدس هست و هم قبله مسلمان ها بود. رسول صلی الله علیه و سلم این سفر طولانی را در یک بخش شب انجام داد. اما داستانش مشهور است که براق آمد، جبرئیل علیه السلام براق را آورد، رسول صلی الله علیه و سلم بالایش سوار شد، از مکه به شام یا فلسطین یا بیت المقدس رسید. در اونجا برای پیامبران امامت داد. بعد از او با سفر عروجی آغاز شد. سفر عروجی آغاز شد. در رابطه با سفر این زمینی خداوند متعال در آغاز سوره الاسراء می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. این آیه اولی سوره اسراء، یعنی پاک است خداوند ذاتی که پیغمبرش را در شب چی کرد؟ یعنی برد از کجا؟ از مسجد حرام به مسجد اقصی. آن مسجد اقصی که بارکنا حوله، ما چهاربر از او را با برکت ساختیم. یعنی برکت مسجد اقصی است که خداوند اکثر پیغمبران را از اونجا مبعوث نموده، یعنی بعثت پیغمبران در اونجا است، حتی مدفنشان هم در اونجا است. یعنی یک جای پربرکتی هست، یک جای با برکتی هست. این چی است؟ این آیت دلالت به سفر زمینی میکند که پیامبر علیه السلام از مکه به شام در یک بخشی از شب سفر نمود. این یک معجزه شد که انسان‌های عادی کار انجام دادن نمیتوانند، ولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به امر خداوند و به توانایی که خداوند برای پیغمبرش داد یک کار صورت گرفت. این نقطه اساسی که او را خدمت شما عرض میکنم، او را انشاءالله به شکل تفصیلی بر شما بیان میکنم. دوم سفر سفر عروجی هست. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به مسجد اقصی رسید، در اونجا با پیامبران ملاقات کرد، برای اونها امامت داد. بعد از اون سفر دیگری آغاز می شود که او را سفر سماوی میگوید، طرف آسمان ها پیغمبر صلی الله علیه و سلم عروج نمود. یعنی این را اسراء و معراج میگن در کتاب های تاریخ، حادثه یا واقعه اسراء و معراج. در رابطه به معراج خداوند متعال در سوره النجم آیه 13 و 18 می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد رآه نزلة اخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى اذ یغشی السدرة ما یغشی ما زاغ البصر وما طغى لقد رآ من آیات ربه الكبرى. این چی است؟ این آیت دلالت به چی میکند؟ به سفر آسمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم از زمین به طرف آسمان بلند شد. حالا از نگاه عقل و منطق اگر این مسائل ما کمی فکر بکنیم،
به یک دقت خاص نیاز دارد. این نیست که هر کسی را درک کرده میتواند که چگونه این سفر در مدت زمان بسیار کوتاه از یک سرزمین به سرزمین دیگر و از اونجا به طرف آسمان ها، نه تنها یک آسمان بلکه آسمان اول، 2، 3، 4، 5، 6، 7 آسمان پیامبر صلی الله علیه و سفر نمود. بعد از او باز بیت المعمور بود، بعد از او باز سدرة المنتهی بود، بعد از او ملاقات با پروردگار بود. بعد از او دوباره پیامبر صلی الله علیه و بر میگرده به کجا؟ از آسمان ها به زمین و همون براقی که رسول صلی الله علیه و از مکه به شام برده بود بالایش سوار میشد، دوباره او رو به مکه بر میگرداند. این واقعه همش در یک بخش از شب صورت گرفته. این نیست که در همه شب، در یک جزء از شب صورت گرفته. لذا وقتی که پیامبر صلی الله علیه و این واقعه رخ داد، بعد از او دو موقف با او روبرو شد. یک موقفشی بود که وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آمد، اهل مکه را خبر ساخت که من در شب رفتم. از کجا؟ از مکه به بیت المقدس و از اونجا به آسمان ها رفتم و دوباره برگشتم. کفار که بودن اونها عناد و کفرشان بیشتر شد. مؤمنا که بودن ایمان و عقیدهشون قوی تر شد. چرا که مؤمنا ایمان داشتن که پیغمبر است. وقتی که به قرآن معتقد بودن، وقتی که به وحی الهی معتقد بودن، یک واقعه بسیار عادی هست در رابطه به مسائل ایمانیات. اما کفار چون که کفار بودن، اونها اصلا نه به قرآن عقیده دارن، نه به رسالت پیامبر صلی الله علیه و عقیده دارن، مشرکین بودن، اونها معارضین بودن، شب و روز در تلاش ازی بودن که چگونه پیامبر علیه السلام چه بکنن؟ متهم بسازن، اذیت کنن و او را تکلیف بدن. این بود تقریبا دوستا مختصر حادثه اسراء و معراج. در این رابطه روایت خیلی زیادی هست که این حادثه در چه زمان صورت گرفت و در کدام سال بود و علما در رابطه چی فرمودن. این مختصر خدمت شما عرض میکنیم که امام زهری میگوید که حادثه اسراء و معراج قبل از هجرت پیامبر صلی الله علیه وسلم از مکه به مدینه صورت گرفت، یعنی قبل از یک سال هجرت، یعنی قبل از هجرت به یک سال این حادثه رخ داد. به این معنی است که حادثه اسراء و معراج در 52 سالگی عمر پیامبر علیه السلام و در سال 12 بعثت رخ داده است. چرا؟ به خاطر از که سال 13 بعثت هجرت صورت گرفته، هجرت پیامبر صلی الله علیه و از مکه به مدینه منوره. و زهری میگوید که قبل از هجرت به یک سال، به این معنی است که در سال 12 بعثت که عمر پیامبر صلی الله علیه و 52 سال است، اینجا بعد از یک سال باز هجرت میکند. از کجا؟ از مکه به مدینه منوره. و علتش هم بیان میکنن علما، میگوین که بعد از اینکه رسول صلی الله علیه و از اهل مکه اذیت شد، به طایف رفت، در اونجا از اهل طایف بیشتر و بیشتر اذیت شد، اونها را سنگسار کردن و از پاهای مبارکشان خون بیرون شد، خیلی تکلیف شدن. رسول علیه السلام به این فکر بود که شاید اهل طایف من را خوبتر از اهل مکه یا از قریش استقبال کنند، ولی استقبال اهل طایف بدتر از استقبال اهل مکه بود. لذا پیامبر صلی الله علیه و دشواری هایشان بیشتر و بیشتر شد، اذیتشان در رابطه به دعوت بیشتر و بیشتر شد. آن چیزی را که توقع داشت خلاف توقعش واقعات و حوادث رخ داد. موضوع دومی است که علما میگویند که این حادثه در 27 ماه رجب در سال 12 بعثت صورت گرفته. یعنی سالش قبلا اشاره کردیم که در سال 12 بعثت حادثه اسراء و معراج رخ داده است. ولی در کدام ماه بود؟ در ماه رجب. در کدام شب بود؟ شب 27 رجب. رجب همون ماه است که قبل از بعد از جماد الاخره و قبل از شعبان هست
و بعد شعبان ماه رمضان هست. پس ماه رجب کی است؟ بعد از جمادی الاخره یا جمادی الاخرى چی می شود؟ می آید. و بعد از رجب ماه شعبان هست. پس حادثه اسراء و معراج در ماه رجب صورت گرفته هست. در ماه رجب صورت گرفته است و در سال 12 بعثت. در سال 12 بعثت که این سال 12 بعثت به این معنی است که عمر رسول صلی الله علیه و سلم 52 سال است. در 52 سالگی حادثه اسراء و معراج صورت میگیرد. در 53 سالگی و یا در سال 13 بعثت هجرت بزرگ که مسیر تاریخ را تغییر داد صورت میگیرد که او را هجرت نبوی میگوید. هجرت رسول صلی الله علیه وسلم از کجا؟ از مکه به مدینه منوره. این چی بود؟ یعنی تقریبا امو تاریخ حادثه اسراء و معراج بود که در شب 27 رجب صورت گرفته در سال 12 بعثت. و تفصیلش هم علما محدثین و اهل تاریخ و اهل سیر بیان نموده است. مثلا امام بخاری رحمه الله میگوید که حادثه اسراء و معراج وقت رخ داد می که پیامبر علیه السلام به پشت سر افتاده بودند در خانه کجا؟ در خانه ام هانی. در خانه ام هانی یعنی مثل که انسان خواب باشه. رسول الله علیه السلام با پشت سر می تو خواب بودن. میگه اون بود که سقف خانه باز شد و دو فرشته به شکل بشر میگه پایین آمدن و رسول الله علیه السلام بردن به کجا؟ به حطیم. در اونجا چی بود؟ اونجا آب زمزم بود. بعد از اون میگه سینه پیامبر علیه السلام باز کردن و قلبش را بیرون کردن و او را به آب زمزم شستن و او را پر از ایمان و حکمت نمودن. یعنی شق و صدر هم در اینجا چیست؟ در اینجا صورت گرفته. این حادثه را امام بخاری در صحیحش نقل میکند که حتی علما میگویند که شق صدر برای پیامبر صلی الله علیه و سلم در دو وقت رخ داد. یکی وقتی که طفل بود در صحرای بنی سعد، وقتی که نزد حلیمه السعدیه بود و پیامبر صلی الله علیه و سلم با اطفال یک جا بازی میکرد، بیرون رفته بودن. میگه اونجا بود که امو شق و صدر صورت گرفته. جبرئیل علیه السلام آمد، قلب پیامبر علیه السلام سینه‌ش پاره کرد و قلبش بیرون کرد. او را در یک طست من ذهب، در یک تشت میگه شست. بعد از او را در جایش گذاشت و پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از طفل بود به خانه حلیمه السعدیه برگشت. او چی بود؟ شق صدر اولی بود. این واقعه را که امام بخاری نقل میکند این واقع دومی هست که در این یک حکمت بزرگی است که چرا شق صدر در اینجا صورت گرفت. چرا شق صدر در اینجا صورت گرفت که انشاءالله در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم. با آخر برنامه رسیدیم، به امید است که بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.